از طرف مقام آقای خامنه‌ای. ما قبلش رفتیم جای آقای خامنه‌ای، از آقای خامنه‌ای گفتن که ما ببریم کربلا. آقای خامنه‌ای هم گفتن میبریم تونه. ما یک صبری تو دلمون داشتیم قبل از اینکه پدرم خواست شهید بشه خبر بدن. من اون صبر رو نمیدونستم. وقتی که رفتم کربلا اون تل زینبیه رو دیدم و دیدم زینب چقدر سر داشته پیش ما بوده. خوب بوده. حالا ما به یک قسمت از فیلم بابا نگاه کردیم، دیدیم که هنوز بابا ندیدیم شهید شده، ولی از یاد زینب سر برادرشو جلوی خودش از سر جدا کردن. عجب صبری داشته این حضرت زینب.